خب بریم سراغ مثال 24 از مبحث انتگرال. قرار در این مثال حاصل انتگرال x به توان 3 تقسیم بر رادیکال 1 منهای x2 دی x رو به دست بیاریم. خب من همین ابتدای قضیه میخوام یک تغییر متغیری رو ازش استفاده بکنم. فرض میکنم که یو من برابر است با 1 منهای x2. دو تا نکته. نکته اول این که x2 من برابر است با 1 منهای یو. کجا ازش استفاده میکنم؟ جلوتر خواهیم دید. نکته دوم، از طرفین خودم دیفرانسیل میگیرم. بنابراین سمت چپ من میشه دی یو، سمت راست من میشه چی؟ منهای 2x دی x. و طبیعتا میتونم بگم که x دی x من برابر است با دی یو تقسیم بر منهای 2. خیلی خوب، بریم به سراغ انتگرال خودمون. آی مساوی است با انتگرال در واقع x به توان 2 ضرب در x دی x، و مخرج من هم برابر با چی؟ رادیکال 1 منهای x به توان 2 هست. خیلی خوب، اولین نکته که وجود داره این هست که من از نکته اول استفاده می کنم و به جای x2 می نویسم 1 منهای u مساوی است با انتگرال 1 منهای u، و به جای x دی x هم چی؟ از نکته دوم استفاده می کنم. x دی x من برابر است با دی u تقسیم بر منهای 2، دی u تقسیم بر منهای 2، و خب مخرج من هم که زیر رادیکال برابر با یو هست، پس میشه رادیکال یو. خیلی خوب، این عبارت رو به این شکل بازنویسی میکنم: منهای 1/2 انتگرال 1 منهای یو در یو به توان منهای 1/2، این در واقع همون رادیکال یو هست دیگه، و ضرب در دی یو. خیلی خوب، میشه منهای 1/2 انتگرال یو به توان منهای 1/2 دی یو به علاوه 1/2 انتگرال یو به توان 1/2 دی یو. خب ما یادمون هست از این انتگرال که بارها ازش استفاده کردیم. اینجا ریویو میکنم: انتگرال x به توان n دی x برابر است با x به توان n به علاوه 1 تقسیم بر n به علاوه 1، و شرط من هم، کاندیشن من هم این بود که در واقع چی؟ n من بایستی حتما مخالف منهای 1 باشه. بنابراین حاصل انتگرال من برابر است با منهای 1/2 یو به توان منهای 1/2 به علاوه 1 میشه چی؟ یو به توان 1/2 تقسیم بر 1/2، اوکی، به علاوه 1/2 این هم میشه یو به توان 1/2 به علاوه 1 میشه یو به توان 3/2 تقسیم بر 3/2. به عبارت دیگه میشه منهای یو به توان 1/2 به علاوه 1/3. خدمت شما عرض بکنم که یو به توان 3/2، و کافیه که من اینجا یو رو مقدار چیزی که فرضش کردم رو در اینجا جایگزین میکنم، یعنی به جای یو من بذارم 1 منهای x به توان 2. حاصل برابر خواهد بود با منهای 1 منهای x2 به توان 1/2 به علاوه 1/3 در 1 منهای x به توان 2 توتالی به توان 3/2. البته میتونم بگم به علاوه c، که این c در واقع چیه؟ یک مقدار ثابت یا کانستنت ولیو هست.